سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با 8 روش که باعث کاهش کلسترول در بدن میشه ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. همونطور که میدونید کلسترول یک ماده چربی است که توسط کبد تولید میشه و نقش مهمی در بدن ایفا میکنه. مصرف بیش از حد کلسترول منجر به مشکلات متعددی برای سلامتی میشه. مطالعات ارتباط نزدیکی بین سطح کلسترول بالا با نارسایی کلیه، حملات قلبی، سکته مغزی، گرفتگی عروق و موارد دیگر رو نشون میده. در این ویدیو چند روش مؤثر برای کاهش کلسترول و سالم ماندن سیستم عروقی بدن مورد بحث قرار خواهیم داد. روش اول اینه که از مصرف چربی‌های ترانس اجتناب کنید. چربی‌های ترانس نوعی از چربی‌های اشباع نشده هستند که از طریق فرایند هیدروژناسیون اصلاح میشن و این باعث میشه که این چربی‌ها مقاومتر و پایدارتر در بدن ماندگار شوند. چربی‌های کاملا اشباع نشده حتی در دمای معمولی اتاق هم به صورت جامد در بدن میمونند. بسیاری از تولید کنندگان مواد غذایی از این چربی در محصولاتشون مانند کلوچه‌ها و شیرینی‌ها استفاده میکنن. با این حال بدن نمیتونه چربی‌های ترانس رو به خوبی تحمل بکنه و به همین دلیل سطح LDL و یا کلسترول بد افزایش پیدا میکنه و کلسترول خوب HDL مفید رو کاهش میده. همینطور هوشیار باشید هنگام خرید مواد غذایی حتما برچسب‌ها رو بخونید و از مصرف محصولات حاوی روغن‌های هیدروژن خودداری کنید. روش دوم اینه که چربی‌های تک غیر اشباع بیشتر مصرف کنید. چربی‌های تک غیر اشباع دارای یک پیوند شیمیایی هستند و این به بدن اجازه میده تا در مقایسه با چربی‌های اشباع نشده اونها رو به طور متفاوتی هضم کنه. این چربی‌ها به کاهش سطح کلسترول بد یا LDL و ثابت نگه داشتن سطح کلسترول خوب یعنی HDL کمک میکنه. همچنین چربی‌های تک غیر اشباع از اکسید شدن لیپوپروتئین‌ها جلوگیری میکنه و در نتیجه خطر گرفتگی رگ‌ها رو کاهش میده و میتونه جلوی اکسیداسیون مضر رو هم بگیره. منابع خوب چربی‌های تک غیر اشباع عبارتند از آووکادو، انواع آجیل‌ها، کره بادام زمینی و روغن زیتون میباشه. روش سوم اینه که فیبر محلول بیشتری مصرف کنید. فیبر محلول شامل انواع مختلفی از ترکیبات گیاهی که بدن قادر به هضم اون نیست ولی در آب حل میشن. فیبر محلول توسط باکتری‌های مفید به نام پروبیوتیکا که در روده زندگی میکنن هضم میشن و این فرایند به کاهش سطوح اشکال مضر لیپوپروتئین‌ها از جمله VLDL و LDL کمک میکنه. همچنین فیبر محلول برخی از مزایای کلسترول رو برای کسانی که قرص استاتین مصرف میکنن به همراه داره. همچنین منابع خوبی مانند فیبر و برای افزودن به رژیم غذایی استفاده از غلات کامل مثل جو 200، میوه‌ها، عدس، نخود و لوبیا مفیدن. همچنین میتونید مکمل‌های فیبر رو هم از داروخونه‌ها خریداری کنید. روش چهارم ترک سیگاره. همه ما میدونیم که سیگار اثرات منفی زیادی بر سلامت قلب و ریه ها داره. بسیاری از مواد شیمیایی مضر موجود در محصولات تنباکو نحوه کنترل کلسترول بدن رو به هم میزنه و همچنین افراد سیگاری سلول‌های ایمنیشون نمیتونه کلسترول رو از دیواره رگ‌ها برای انتقال به کبد و خون برگشت کنه. همچنین سلول‌های معیوب منجر به خطرات بیشتر گرفتگی عروق و بعداً بیماری قلبی میشه. خوشبختانه ترک سیگار به معکوس کردن این اثرات مضر و افزایش سطح کلسترول خوب کمک میکنه. افراد غیر سیگاری بهتره که از دود دوری بکنن زیرا همون اثرات مضر رو تجربه خواهند کرد. روش پنجم اینه که به طور منظم ورزش و فعالیت کنید. غیر فعال بودن یک عامل خطر اصلی برای مشکلات قلبی عروقی و بیماری‌های کلسترول رو افزایش میده. ورزش کردن به طور منظم اثرات مستقیمی بر کلسترول داره. با حرکت دادن بدن سطح کلسترول خوب افزایش پیدا میکنه و همچنین به کاهش و مدیریت بهتر وزن هم کمک میکنه. در حالت ایدئال هر بزرگسال باید حداقل 150 دقیقه ورزش هوازی و 2 بار در هفته تمرینات تقویت عضلانی داشته باشه. همچنین میتونید در ازای هر ساعت کاری که در مقابل کامپیوتر نشستید 5 دقیقه پیاده روی کنید که مجموعاً در پایان ساعت کاری حدود 40 دقیقه پیاده روی کردید. روش ششم مصرف الکل رو باید محدود کرد. زمانی که اتانول موجود در الکل در حد اعتدال مصرف بشه خطر بیماری قلبی رو کاهش میده و سطح کلسترول خوب رو بیشتر میکنه. تحقیقات نشان داده که
نوشیدنی ها عمل معکوس یعنی انتقال کلسترول رو بهبود میبخشن و کلسترول رو از دیواره عروق و خون هضم میکنن و سپس اون رو به کبد باز میگردونن. این عمل میتونه به کاهش خطر مشکلات قلبی و گرفتگی عروق کمک بکنه. با این حال نوشیدن بیش از حد مشروبات الکلی اثرات مضری داره، به ویژه منجر به اعتیاد میشه و بسیاری از بیماری‌های مزمن رو در بدن ایجاد میکنه. پس بهتره مصرف الکل رو فقط 2 گیلاس در روز برای مردان و 1 گیلاس در روز برای زنان محدود کن. روش هفتم داروها هستند. در صورتی که تغییر سبک زندگی و رژیم غذایی در کاهش سطح کلسترول مؤثر واقع نشه و آسیب عروقی در سطح خطرناکی باشه، مصرف برخی از داروهای کاهش دهنده کلسترول آخرین گزینه است و این داروها برای ایجاد کنترل بر کلسترول بد در کوتاه مدت توصیه میشه که معمولا در چند هفته مورد استفاده قرار میگیره. گزینه‌های تجویز شده معمولا برای کسانی است که کلسترول بسیار بالایی دارند. این داروها عبارتند از اسید نیکوتینیک که سطح کلسترول بد بین 5 تا 15% کاهش میده. داروی بعدی رزین‌های اسید صفرایی هستند که سطح کلسترول بد رو بین 15 تا 30% کاهش میده و استفاده از قرص‌های استاتین که کلسترول بد رو حدود 25 تا 55% کاهش داده و همچنین موجب افزایش کلسترول خوب در بدن شده و میزان تریگلیسیرید رو در بدن کاهش میده. اما در نظر داشته باشید که مصرف بلند مدت این داروها آسیب‌های جدی به بدن وارد میکنه. از این جهت توصیه میشه همزمان با مصرف داروها در فکر تغییر سبک زندگی که شامل اجتناب از خوردن غذاهای سرخ کردنی، فست فود، شیرینیجات، کربوهیدرات‌های تصفیه شده مثل نان، برنج، پاستا و نشاسته رو از رژیم غذایی خود کاملا حذف کنید. و آخرین روش هشتم استفاده از مکمل‌های گیاهی است. استرول‌ها و استانول‌ها اشکال گیاهی کلسترول هستند. این مکمل‌های گیاهی از نظر فرم مولکولی شبیه کلسترول هستند و میتونن از طریق رژیم غذایی جذب بشن. با این حال این مکمل‌ها منجر به گرفتگی عروق نمیشن، بلکه با رقابت با کلسترول بدن سطح این مواد رو کاهش میدن. هنگامی که استرول‌ها و استانول‌ها رو مصرف میکنی ممکنه به تدریج کلسترول طبیعی رو در بدن جایگزین میکنه. برخی از سبزیجات و میوه‌ها حاوی این مواد هستند، اما باید هر روزه مصرف بشن تا از مزایای این مکمل‌ها بیشتر بهره مند شوید. برای جلوگیری از تداخل با داروها قبل از مصرف این مکمل‌ها با پزشک خودتون مشورت کنید. یادآوری این که شکر رو نباید جایگزین چربی کرد. یک متخصص تغذیه در این مورد هشدار میده که روی آوردن به شکر که از بدترین انتخاب‌هایی است که میتوان انجام داد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.